چقدر سرده امروز. دره لن قفلن. رازیه خانم نامه نوشتی ای رو کلیده لن میری یعنی چه؟ باسن آقای امپراتور امیدوارم این نامه به دست خودت را دلارمش نتونن. باسن آقای امپراتور امیدوارم این نامه به دست خودت و آرمان برسد. من و سامینا و سامیار برای همیشه اینجا رو ترک کردیم برای اینکه آرمان و طاهره راحت باشن و به آرمان بگو که طاهره رو اذیت نکنه و نگران من نباشه چون من خودم میتونم یک پناهگاه برای خودم درست کنم و نمیخواد دنبال من بگردی. خودم به مرور زمان میام دیدن خودت و طاهره. از آقای امپراتور خواهش دارم به دنبال آرمان بگرده و آرمان بگو چند وقت یک بار به دیدن مریم برود. خداحافظ. یعنی چه درم قفل. الان ما با آرمان خبر کنم تا دیر نو بیاد اقل برایم پیداش کنیم. این موقع سرما ذهن نصرها همهش تقصیر تا عربی. الان مثل آرمان پیدا کنم. داخلی سرما یعنی رازیه را کرو یا خدا بترم پیداشون کنم. بترم آرمان داخل کافه بذارم خیلی خوبه. حداقل دو نفری دنبالش بگردین راحت تره. دونم طاهره چهش گفتی یه دفعه قرار نه بی ترش کنه اون نشه. عجیبیه. داخلی بارون سامیار سامینا گناه داره. سلام. وقت بخیر. آرمان خوبی؟ آقای امپراتور خوبی؟ خسته نباشی. چی گینی؟ سلامتی؟ دیره چی کنی؟ والا حقیقتش امروز رفتیم محتوا پر کنیم با رازیه خانم. اومدم در تا کلیده لمورونه یه نامه نوشت گفتش آرمان. نامه کلوبی؟ و دم در زیش داخل تابلو واسه یا یعنی کلیدش سوبی نونی را کلو؟ همین نامه رو من فقط خوندم سریع من دنبال تو. چه این نامه دی؟ تقریبا یه ساعت پیش. خانم را این یه چند زباب برن؟ اتفاقی افتاد؟ ها یه مشکل خانواده ایه. کمکی به دست بر میاد؟ جنوبی امروز نیاز کنم. اطلاع بیبم چی خیلی باشه قربونه. دست در سلامت خداحافظ. یا کلیده ماشینم بسو. باش. خداحافظ. الان بابرم کو رو دنبالش می‌گردیم. زیاد اسم طاهره بود. تو چه
هر روز فیلم آپلودی کنی باشو فیلم توا تولیدی کنی من تاره یا باش ضربه تاره میشه یا مزاحم میشی مرتیسا سیمونی دیگه رازه که نیخوام آرمان بفهمم تو با سیمو بگو هرچی انا کل دنبال رازه بده وقتی هوا بارونی اول از همه چون خونه خسرو نزدیکه شاید رفته بود داخل هوا بارونی بیرون از هونه نیتره واسه نظرم رازه داخل کوان زیادی را برید فیلم نکنم را داخل الان بابرن کرو خسرو نبی چون حسن هم خیلی نیست زری خواهیم اون نیره تی حسنی من نیره اگه تی خسرو نبی رفت داخل بود دونه چی میرونی خسرو دنبال سلام خسرو خوبی؟ بس چیکین؟ خوبی؟ نه خوب خوشی سخبر چیکینی؟ تو چه دیگه طرف دومه در خدمتی ساختمون رنگای درست می ها؟ ها سلامتی خوبی می بارونو ما راضی نیسته نوشتی چی در مورد نامه نوشت بی خوبی نوبیسی نامه نوشته رفت آمدی من بگرد اسم نو نو نشاط نیلوفر نه همونه بیام نه هم بیام چی؟ پس این وقت رفتنه به روستا ها برای اشکننده دولدونی رو براتی کورو برادی سشبی بحثی شده یا نه؟ نه والا بعد اون این نامه نوشت بیزنیدن در هم چوبی بیدن نامه رو همون بیرون لینس در نیمش بیام این بارون هم خوبه این بارون یعنی خودم نبود بیرو بخته جان بیرو عالیه اشکو باید دیر اومد با شرایط حالا بیا اوی می بارون زیر در برا کوه نه والا من این بارون خدا اینه بگو بخواب نه ما قصد زون دارم من شده اومد تازه خود جارو بیم خسرو کار نوری؟ ایگوی تا باز بیام متشکر ها؟ دست در نکنه دان آرمان ایگوی تا باز بیام نه در خدمت باید استاده برای دینه انچه را من اشکاف کرد ایا خبر چی زنیم زن باید دوسته قربونه بگی بارون برای کوه اصلا اشکن فرش
داشت زن ادی و خوشم گناه داره همیشه میرش باش زره کنه همه از راضیه ادی برای پرسیش کنه شعار هم نداشته بو خون نداره راضی سپر خطیب وقتش خبر و تارا نوری کنم نه فقط اینو بدرون خیشه رید با اصوبیه برن راضیه برن خیلی مزاقا میشی و بی چند وقت تو باسی من بگفتی رازه که اصلا آرمان هیچی مگو بید بدرون مشتیش با انطلاق شب مفایه نه منش داخل این کلسه بودم کاشه میره بود باشو این طرف امیره؟ آه امیر چند بار که با رازه و منتشون فرشته خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامتی شو سلامتی علی کورده چی کنی؟ باید خوبی نه بلالا باید نخوبی؟ عرشه زد دوی میشه نامون مدام مثل رازه که من از گومش اصلا نمکوره نه این نامه نوش نابی اورو چون من رفت خونده دنبالم نگردی نامه من سش بی همین نامه من این بارون هم این نکنم برا داخل کنم همین امروز اون روز ایتی نبود نو فقط اونو امپراتور نامه نبود دارم ایرو سر کار بود سیره دیجی گردم نیست خواستم نه نمیره تیتو قبلا يومها بيرو صار وزاي غازية تصرفت بدنا وير أصلا ليه این نبود خسروی برند كله لأن أمراضي تجارتها هايسن كوا بوست تشير رفتم تاته خسرو که نه نو مهمونی ما شو یه پیمی دختریم هي زليخان غير زلیخا و روستای داد هشماش بلوش که پرسی بشردی نیر و تارو اون رشت دیره داخل روستان نیر هلا بجيب يا كان أمران موجود هاي تسوي أو تسوي نصيب خير نه من خردان عليه منين مشي بيعيرو هاي تسوي نصيب لا بشي راس خودت تدرس کنم دوستم کار تا خودت یاد نه من زور خردان یه وقت همون تایی هونه بینام نرجسی نداری نه اول رفتم توی خسرو سامان پیدا تا برای پرسی هشت دیرم خبره او ایلی دام کنه با او زینه ایلی زینش هم یک کلبه او بالاه یه دستی سالای تابونه همون به جد ایجارده همه ایزا قرار شاید همون خبرش داشته بود همه داره اگر در چشیوشون نیرم بیشتون دست سال رای دی خیلی دیگه بر صبح رم یک کلبه او بالای توش مریم اول اینو کش من پرسی کلی دو من کنه اول إذا نوم الليل من أحلى. باش. يتساعد معي أصلا. الجار وبتدي يا زين جامد. واحد. الجاردين ما يشتهوا زين. سلام.
بیا تا یکم هیمه بیاریم روزنامه رو نمیاد کی با شوشی بیار بیریم از اوریه با لوله لبه آسیش اون کتو بردیانه بخوا کتو برده برگشترن یه چیشنی اینو رفتن ما کو خوندونو اگر بخواستن رفتن ما کو کتو نیمون افراتور باز صبح بدین شو بجرد باش